دوستان عزیز، خوش اومدین همگی به کانال یوتیوب من. بهناز هستم از پیج قلاب بافی با بهناز. امروز در خدمتتونم با آموزش یک کار فوق‌العاده جذاب و زیبا. قرار هست امروز با هم این باندانای فوق‌العاده رو با هم بافت بزنیم که میتونه باندانا یا مینی اسکارف باشه یا اینکه در سایز بزرگتر اون رو ببافید و تبدیل به یک شال بسیار جذاب و زیبا کنید. این سایزی که من بافتم البته اندازه بزرگسال هستش. باز کوچیکی بزرگیش دیگه سلیقه‌ای هستش، میتونید هر اندازه دوست داشته باشید ببافید. انتهای کار رو بهش یه مهره بهش دادیم تا حالت تزئینی زیباتری داشته باشه و دوتا بند هم در هر دو طرف بافت داره که میتونیم اون رو به صورت گره استفاده کنیم. کار فوق‌العاده‌ای هستش همینطور که میبینید و بسیار روان میتونید ببافید. من تقریبا چندین رج پیاپی رو هرچند که تکرار بوده ولی براتون توضیح دادم، ویدیو گرفتم تا دوستانی که مبتدی تر هم هستن بتونن راحت تر این کار رو ببافن. و دیگه این که در مورد نخش، بهترین نخ برای بافت باندانه ها میتونه نخهای کتان باشه. البته من از نخ آکریل تاپ و قلاب شماره 2.5 میل بوده. حالا شما با تناسب به نخی که استفاده میکنید میتونید قلابتون رو هم انتخاب کنید. بریم با هم دیگه این کار فوق العاده زیبا رو داشته باشیم که بسیار مناسب فصل هم هستش. قبل از اون ممنون میشم که تا یادتون نرفته لطفا ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب حتما داشته باشید تا آموزش های جدید ما رو بتونید دنبال کنید و اینکه لطفا ویدیوها رو فقط در کانال یوتیوب تماشا کنید. بافت رو شروع میکنیم با زنجیره. 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنیم. میایم درون اولین زنجیره‌ای که بافتیم پایه بلند میبافیم. 1 توی همون زنجیره اول، 2 3 و 4 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم. حالا میام همین فضا یک پایه بلند میبافم ولی 3 مرحله‌ای. ببینید 1 2 3 توی 3 مرحله این پایه بلند رو من بافتم. این رج اول بود. حالا برای شروع رج دوم 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. این شروع رج دوم هست همونطور که گفتم. میام درون این فضا 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. روی اولین پایه بلند از این 4 تا پایه بلندی که قبلش بافتیم هم یک پایه بلند می بافیم. پس اینجا هم ما 4 پایه بلند داریم. 3 پایه بلند تو فضا بافتم، یک پایه بلند روی اولین پایه از اون 4 تایی. حالا اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. در ادامه 2 تا پایه بعد رها میشه، روی پایه آخر از اون 4 تا پایه بلند یک پایه بلند میبافم. میام درون این فضا پایه بلند میبافم. 1 2 و 3. ببینید ما هر دفعه دسته‌های پایه بلند هامون باید 4 تا باشه. همیشه یه پایه بلند روی یکی از پایه هاست، توی فضا 3 پایه بافته میشه به این صورت. و در ادامه 2 زنجیره میزنم. حالا این 6 تا زنجیره‌ای که زده بودم 1 2 3 4 روی زنجیره چهارمش یک پایه بلند 3 مرحله‌ای میبافم. آخر همه بافتا به همین صورت، اول آخر به همین صورت بافته میشه. خب این شکل بافتمون هست در پایان رج دوم. در ادامه بافت 1 2 3 4 5 6 زنجیره کار رو برمیگردونم. همیشه بافتم با 6 زنجیره شروع میشه. باز میام گفتیم ابتدا و انتهای کار به یک شکل بافته میشه تا پایان رج. پس توی این فضای زنجیره‌ای 3 پایه بلند میبافم و روی اولین پایه از اون 4 تایا هم یک پایه بلند. پس اینجا باز من 4 تا پایه
بلند دارم. حالا اینجا 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5. به تعداد زنجیره ها باید دقت کنیم. توی هر رج اون تعداد زنجیره ها متفاوت هست. حالا این پایه ها رو رها میکنم. این 9 تا پایه بلند 9 تا زنجیره ای رو که زدم روی زنجیره پنجمش 1 2 3 4 و 5 روی زنجیره پنجم یک پایه کوتاه می بافم و از این قبلش هرچی بافتیم رو از این به بعد تکرار میکنیم. یعنی 5 تا زنجیره میزنیم. به این صورت این 3 تا پایه رها میشه. میام روی پایه بلند آخر این قسمت یک پایه بلند میبافم. درون فضا 3 پایه بلند تکرار میشه. 1 2 و 3 که رو هم با این پایه شد 4 پایه بلند. 2 زنجیره میزنیم. آخر بافت گفتیم تکرار هست. روی زنجیره چهارم از اون 6 تا یا یک پایه بلند 3 مرحله ای میبافیم. خب این پایان رج سوممون هست. حالا 6 زنجیره میزنیم. 2 3 4 5 6. کار رو میچرخونیم. شروع رج چهارم. توی فضای زنجیره‌ای 3 پایه بلند میبافم و میام روی اولین پایه بلند هم یک پایه بلند میبافم. باز اینجا 5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. ببینید ما این پایه ها رو کار نداریم. توی این فضای 5 زنجیره ما اینجا توی رج عقب یه دونه کوتاه داشتیم دیگه. من میام درست کنار این کوتاه توی فضا، انتهای فضا، یعنی یک پایه بلند، پایه کوتاه اینجا میبافم. روی پایه کوتاه رج قبل یک پایه کوتاه میبافم و باز توی فضای بعدی همین کنار پایه کوتاه یک پایه کوتاه. یعنی من اینجا 3 تا پایه کوتاه بافتم. در ادامه 5 تا زنجیره میزنم و این 3 پایه رو رها میکنم. میام توی فضای آخر میام روی پایه بلند آخر یک پایه بلند میبافم. در فضا هم 3 پایه بلند میبافم که روی هم بشه 4 پایه بلند. 2 زنجیره میزنم. روی زنجیره چهارم یک پایه بلند 3 مرحله‌ای میبافم. به این صورت. در ادامه شروع به زنجیره میکنیم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنیم. ببینید این مدل کارمون اینجا الان نصف شده. این الگوی یه نصفش رو بافتیم، یه نصف دیگه‌ش رو میبافیم. 6 زنجیره زدیم، کار رو چرخوندیم. توی فضا 3 پایه بلند میبافم و 2 و 3. روی اولین پایه بلند از 4 تای رج قبل هم یک پایه بلند میبافم. روی هم شد 4 پایه بلند. حالا 6 زنجیره. 1 2 3 4 5 و 6 زنجیره. باز میام توی فضای 5 زنجیره بعدی انتهاش کنار این پایه کوتاه ها یک پایه کوتاه میبافم و روی 3 تا پایه کوتاه رج قبل هم هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. در فضای بعد هم یک پایه کوتاه. یعنی من اینجا 5 تا پایه کوتاه بافتم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. 3 تا پایه رها میشه. پایه آخر از اون 4 تایا یک پایه بلند میبافم. درون فضا هم 3 پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم. روی زنجیره چهارم از
زنجیرهای رج قبل یک پای بلند کشیده 3 مرحله‌ای بافت میزنم. به این صورت این شکل بافتمون در پایان رج 5. در ادامه بافت باز 6 تا زنجیره میزنم، کار رو برمیگردونم. گفتیم انتها و ابتدای کار به یک شکل بافته میشه، پس توی همون فضا 3 پایه بلند میبافم. روی اولین پایه یک پایه بلند میبافم. 4 تامون اینجا کامل شد. حالا ما اینجا میخوایم ببینید دوستان، علاوه بر این که این یه دونه گل رو اینجا کامل میکنیم، این قسمت ها افزایش میدیم و کار رو برای گل های دیگه آماده میکنیم. خب به این صورت. و حالا اینجا باز مثل ابتدای رج هستش دیگه، چون میخوایم یه کار جدید رو شروع کنیم، پس اینجا باید 9 تا زنجیره بزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره روی پای بلند. ببینید وقتی 9 زنجیره میزنیم به این روش میبافیم. و یه نکته دیگه ای رو هم اینجا بهتون بگم. ببینید اینجا تعداد زنجیره ها رو اینجا براتون بشمارم. 1 2 3 4 5 6 7 8. هر زمان این یه کدیه که بهتون میدم که اشتباه نکنید. 8 تا دسته زنجیره ها اینجا داشتیم، پس اون رج رو باید 9 تا زنجیره بزنیم و ببافیم، یعنی شروع یک کار موتیف جدید میشه، یک قسمت گل جدید در واقع. و 9 تا زنجیره که زده شد روی همون دسته ها پایه آخرش باز یک پایه بلند میبافیم. توی فضا 3 پایه بلند بافت میزنیم که با اون یه دونه پایه بلند روی هم میشه 4 پایه بلند. ببینید به این صورت. و در ادامه 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. میرسیم به این 5 تا پای کوتاهی که بافتیم. باید این کوتاه رو کاهش بدیم. یک کوتاه از ابتدا، یک کوتاه از آخرش از این 5 تایی رو رها میکنیم. پس این از این پای کوتاه اول میپریم، میریم 3 تا پای کوتاه دیگه میبافیم. 1 2 و 3 پای کوتاه آخر هم رها شد، روی هم 3 تا پای کوتاه اینجا بافتیم. و حالا از این به قبل رو میایم به این ور تکرار میکنیم. 6 تا زنجیره میزنیم و قسمت تو فضای زنجیره‌ای قسمت آخرش این گوشش 3 پایه بلند میبافیم. 1 2 و 3. روی پایه بلند اول هم 1 پایه بلند میبافیم که رو هم بشه 4 پایه بلند. و 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنیم. میایم روی همین دسته. وقتی 9 زنجیره زده میشه روی اون دسته پایه بلندها هم اولش پایه بافته میشه هم آخرش. به این کدها دقت کنید. پس روی پایه بلند آخر از این دسته 1 پایه بلند میبافم، 2 زنجیره میزنم، عذر میخوام، توی فضا ابتدا 3 پایه بلند میبافم، 1 2 و 3 که رو هم شد همون 4 تا پایه بلند. 2 زنجیره میزنم، روی زنجیره 4م از اون 6 تایا میام 1 پایه، میخوام یه جوری بگیرم که 2 تا نخش رو بگیرم کشیده نباشه. 1 پایه بلنده 3 مرحله‌ای بافت میزنم. ببینید دوستان این شکل بافته، این کار داره کامل میشه. اینجا هم شروع کار جدید هستش به این صورت. حالا برای شروع در ادامه اول 6 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. کار رو میچرخونم، میام توی همین فضا طبق الگو 3 پایه بلند میبافم. روی اولین پایه هم 1 پایه بلند که رو هم شد 4 تا پایه بلند.
5 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 زنجیره. حالا پایه ها رها میشه. وقتی 9 تا زنجیره زدیم، رج بعدش باید روی زنجیره پنجمش یک پایه کوتاه بافته بشه. باز 5 تا زنجیره میزنم. درست مثل رج سوم که بافتیم، الان داریم اونجا رو تکرار میکنیم و میام روی این 4 تا پایه بلند ها، پایه بلند چهارم، یک پایه بلند میبافم، توی فضا 3 پایه بلند بافت میزنم به این صورت. خب بعد از این که 3 تا پایه بلند رو بافتیم، باز 5 تا زنجیره، 2 3 4 5. میرسیم به این 3 تا پایه کوتاه ها. کوتاه اول، کوتاه آخر رها میشه، یک کوتاه رها. روی کوتاه دوم یک پایه کوتاه میبافم. پس ببینید ما پایه کوتاه هامون از یه دونه شروع شد 3 تا، 5 تا، 3 تا و یک پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 زنجیره. خب به این صورت 5 تا زنجیره که زدیم، حالا از این به این ور رو بیایم این قسمت تکرار میکنیم. توی فضای بعد 3 پایه بلند رو میبافیم و 2 و 3. سعی کنیم پایه بلند تا گوشه کار باشه که اتصال داده بشه به این پایه بلندی که روی این پایه ها قرار هست ببافیم. روی پایه بلند اول رج قبل هم به این صورت یک پایه بلند میبافیم. خب این شکل بافت است. با دقت ببافید که اشتباه نشه. و در ادامه بافت حالا 5 تا زنجیره باز میزنم. میرسم به این 9 تا زنجیره که میام روی زنجیره پنجم یک پایه کوتاه میبافم. 5 تا زنجیره میزنم به این صورت. ببینید شکل بافت رو درست. الان داریم این قسمت رو میبافیم. پایه ها رها میشه. روی پایه بلند آخر، پایه بلند چهارم، یک پایه بلند میبافم توی فضا کنارش 3 پایه بلند رو تکرار میکنم که روی هم 4 پایه بلند داشته باشم. 2 زنجیره میزنم و در ادامه روی زنجیره چهارم میام یک پایه بلند 3 مرحله‌ای میبافم. این پایان رج هفتممون هست دوستان. ببینید شکل کار به این صورت هست. در ادامه 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. کار رو میچرخونم برای شروع رج هشتم. میام توی فضا طبق الگو 3 پایه بلند میبافم. دوستان الگو تکرار هست. من چند رج اضافه تر میگم که برای دوستانی که خود مبتدی تر هستن که قابل درک تر باشه. روی پایه بلند هم یک پایه بلند میبافم. شد 4 پایه بلند. 5 تا زنجیره میزنم. حالا ببینید درست مثل چیزی رو که اینجا شروع کردیم و پای کوتاه ها رو افزایش دادیم، باید اینجا هم پای کوتاه ها رو افزایش بدیم. میایم کنار این پای کوتاه که رج قبل بافتیم توی فضا یک پایه کوتاه میبافیم. روی پای کوتاه یک کوتاه، در فضای بعد هم یک پایه کوتاه. پس پایه کوتاه همون شد 3 پایه کوتاه. 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. میام روی پایه بلند چهارم یک پایه بلند میبافم. در فضا 3 پایه بلند بافت میزنم. مرکز کار هست که اینجا دیگه این موتیف رو ما این گل رو اینجا در واقع تمومش میکنیم. پس اینجا 2 زنجیره میزنم. میام توی فضای بعدی 3 پایه بلند میبافم. 1 2 و 3 پایه بلند. روی اولین پایه هم یک پایه بلند میبافم. ببینید به این صورت. و از این به این ور رو میایم این قسمت تکرارش میکنیم.
5 تا زنجیره میزنیم. میرسیم به پایه کوتاه به پایه کوتاه. میام توی فضای بعدی کنار پایه کوتاه یک پایه کوتاه میبافم. روی پایه هم یک پایه کوتاه میبافم. در فضای کنارش هم یک پایه کوتاه. به این صورت من باز اینجا 3 پایه کوتاه رو بافت زدم. 5 تا زنجیره میزنم. میام روی آخرین پایه بلند، یعنی پایه بلند 4م این قسمت، یک پایه بلند میبافم. درون فضا هم 3 پایه بلند میبافم. 2 زنجیره میزنم. روی زنجیره 4م یک پایه بلند 3 مرحله‌ای بافت میزنم. ببینید دوستان، این کارمون کلا اینجا تموم شده، کامل شده. این گل اینجاها نصفه هستش و در ادامه باز هی اون رو افزایش میدیم، تکرارش میکنیم. یه گل که تموم میشه کناره هاش گل‌های جدید شروع شده هستش و در ادامه 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. کار رو برمیگردونم برای شروع رج 9. دوستان این در واقع رج نمیشه گفت، من میگم رج 9 چون از یه جایی به بعد شما دیگه مثلا باید از رج 8 به بعد و هی دیگه تکرارش کنید. برای این میگم که شما راحت تر بتونید پیدا کنید که الان کجا هستید. در فضا 3 پایه بلند میبافم. روی اولین پایه یک پایه بلند. 6 زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره. حالا این پایه کوتاهایی رو که بافتیم باید تبدیلش کنیم به 5 تا دیگه. میام توی فضای بعدی یک پایه کوتاه میبافم. روی 3 تا پایه بعد هم هر کدوم یک پایه کوتاه میبافم. در فضای بعد هم کنار پایه کوتاه یک پایه کوتاه دیگه. باز پایه کوتاه ما درست مثل چیزی که اینجا بافتیم تبدیل شد به 5 تا پایه کوتاه. 6 زنجیره میزنم. میام روی پایه بلند 4م یک پایه بلند میبافم. عذر میخوام. به این صورت توی فضای کنارش حالا 3 پایه بلند رو تکرار میکنم. 2 و 3. این مرکز کار هست. به این صورت از این به این ور رو میام این قسمت تکرارش میکنم. به این صورت باز 6 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. میرسیم دوباره به این پایه کوتاه ها. توی فضای بعدی یک پایه کوتاه، 2 3 4 و فضای بعد هم 5 پایه کوتاه. 6 زنجیره. 2 3 4 5 6. روی پایه بلند 4م یک پایه بلند میبافم. در فضا 3 پایه بلند رو تکرار میکنم. 2 و 3. 2 زنجیره میزنم. روی زنجیره 4م یک پایه بلند 3 مرحله‌ای. 2 3 4 5 6 زنجیره. کار رو میچرخونم بهتون نشون بدم چی بافتیم تا به اینجا. به این صورت ببینید این قسمت کامل شده. در ادامه بافت بهتون یک کد اینجا داده بودم، گفتم هر وقت اینجا تعداد این ستونهای زنجیره‌ای ایمون 1 2 3 4 5 6 7 8 تا رسید، این قسمت ها باید 9 تا زنجیره بزنیم. حالا برای شروع رج 10 ابتدا 6 تا زنجیره که زدیم توی فضا 3 پایه بلند رو اینجا میبافیم. تکرار هست عزیزان. 2 و اگه احساس میکنید تون میبافم میتونید یه خورده حرکت رو آهسته کنید، حرکت ویدیو رو. اگر هم که کنده برای دوستانی که کار بلدتر هستن میتونن سرعت رو افزایش بدن. روی اولین پایه هم
یک پایه بلند میبافم که رو هم شد 4 تا. همونطور که گفتم وقتی اینجا 8 تا ستون زنجیره داریم پس اینجا باید 9 زنجیره بزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. وقتی هم که 9 زنجیره زده شد اون دسته اولش که روش پایه بلند بافته شده، پایه بلند آخر همون دسته باز هم یک پایه بلند بافته میشه. خب به این صورت که اشتباه نکنید دوستان. توی فضا باز میام 3 پایه بلند میبافم، 2 و 3 به این صورت. حالا 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. میایم اینجا پایه کوتاه ها رو باید کاهش بدیم. اولین پایه کوتاه رها میشه، 3 پایه کوتاه میبافم، 1 2 و 3 پایه کوتاه آخر هم رها میشه، 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم. میام توی فضا انتهاش 3 پایه بلند میبافم، 1 2 و 3 به این صورت. ببینید الان اینجا شروع ادامه اون یک گل جدیدی هست که از ابتدای رژ بافتیم. از اینجا به بعد چیزی که از ابتدای رژ بافته رو تکرارش میکنیم. میایم اینجا 9 تا زنجیره میزنیم، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنیم. گفتیم چی؟ رو دسته ای که 9 زنجیره زده شد اولین پایه آخرین پایه بلند بافته میشه. توی فضا 3 پایه بلند میبافیم که بشه روی هم 4 پایه بلند و 6 زنجیره میزنیم. میرسیم به پایه کوتاه ها. کوتاه اول و آخر رها میشه، روی 3 کوتاه وسط هر کدوم 1 پایه کوتاه میبافیم، 6 زنجیره میزنیم. انتهای فضا میام 3 پایه بلند میبافم، 1 2 و 3 روی اولین پایه هم 1 پایه بلند میبافم. حالا 9 زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 زنجیره میزنم. همین دسته آخرین پایه 1 پایه بلند میبافم. توی فضا 3 پایه بلند تکرار میشه، 1 2 و 3 2 زنجیره میزنم. روی زنجیره چهارم هم طبق الگوی آخر بافی گفتیم یک جور بافته میشه، 1 پایه بلند 3 مرحله. خب این پایان رجه دهممون هست به این صورت. که خورده کج و کلگیش هم طور خاصی نیست، وقتی اتو بشه همه اینا برطرف. در ادامه باف 1 2 3 4 5 6 زنجیره میزنم، کار رو میچرخونم به پشت. توی فضا 3 پایه بلند میبافم، تکرار هست همش دیگه. روی اولین پایه 1 پایه بلند میبافم. چون رج قبل 9 تا زنجیره زدیم پس باید اینجا روی زنجیره پنجمش حتما یک کوتاه ببافیم، بافت پای کوتاه ها رو شروع کنیم. پس قبلش میام اینجا 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم و میام روی زنجیره پنجم 1 پایه کوتاه میبافم، باز 5 تا زنجیره میزنم. روی پایه بلند چهارم 1 پایه بلند میبافم. در فضا 3 پایه بلند بافت میزنم، 2 و 3 5 زنجیره میزنم. حالا اینجا 3 تا پایه کوتاه داشتیم دیگه، گفتیم پایه کوتاهمون باید تک بشه، پس پایه کوتاه اول و آخر رها میشه. روی پایه کوتاه وسط 1 پایه کوتاه میبافیم، باز 5 تا زنجیره میزنیم به این صورت. در فضا 3 پایه بلند میبافیم، 1 2 و 3 روی اولین پایه 1 پایه بلند،
5 تا زنجیره میزنیم، میرسیم به این 9 زنجیره ها. روی زنجیره پنجم یک پایه کوتاه میبافیم، باز 5 تا زنجیره میزنیم، روی پایه بلند چهارم یک پایه بلند میبافیم. در فضا 3 پایه بلند بافته میشه، 1 2 و 3 به این صورت و 1 2 3 4 5 زنجیره. این پایه کوتاه ها که رسیدیم، کوتاه اول و سوم رها، کوتاه وسط یک پایه کوتاه میبافیم، باز 5 تا زنجیره میزنیم. میام توی فضا 3 پایه بلند میبافم و روی پایه یک پایه بلند، اولین پایه شد 4 پایه بلند، 5 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 زنجیره. روی زنجیره پنجم یک پایه کوتاه، 5 تا زنجیره میزنم. آخر رج روی پایه بلند چهارم یک پایه بلند میبافم، در فضا 3 پایه بلند، 1 2 و 3 2 زنجیره میزنم. روی زنجیره چهارم شروع رج قبل یک پایه بلند 3 مرحله. خب ببینید این گلوله کامل بود. اینجا این دوتا داریم کاملش میکنیم، رج بعد کاملش میکنیم و اینجا افزایش شروع گلهای دیگه ای هست برامون، اینجا و اینجا به این صورت. حالا برای تکرار رج، ادامه رج دوستان، ما از رج هشتم میایم این الگو رو هی مدام تکرارش میکنیم. ابتدا همون 6 تا زنجیره رو میزنیم، 2 3 4 5 6 کار رو میگردونیم توی فضا. 3 پایه بلند رو میبافیم، 2 و 3 روی اولین پایه یک پایه بلند میبافیم. حالا 1 2 3 4 5 زنجیره میزنیم، میرسیم به این پایه کوتاه ها. بعد پایه کوتاه ها رو تبدیل افزایش بدیم، در واقع کنارش توی فضا یک پایه کوتاه، روی پایه یک پایه کوتاه، فضای بعد کنارشون یک پایه کوتاه که رو هم شد 3 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم، میام روی پایه چهارم یک پایه بلند میبافم و توی فضا 3 پایه بلند رو تکرار میکنم، 1 2 و 3. به این قسمت که چون این هم یک کد دیگر اینجا بهتون بگم که یک پایه کوتاه وقتی باقی مونده برامون، ما این دسته رو تو فضا بافتیم، اینجا هم 2 زنجیره زده میشه. این یک کد دیگه. توی فضای بعد هم میام 3 پایه بلند میبافم. خیلی راحت میتونید ببافید دوستان، فکر نکنید خیلی چیز سختیه. روی اولین پایه هم یک پایه بلند میبافم. ببینید این شکل کامل شده اینجا و 5 تا زنجیره میزنم، میام به پایه کوتاه میرسم. یک پایه کوتاه یعنی بافتی رو که الان از ابتدای رج من تکرار کردم و دوباره دارم بافتم رو اینجا تکرارش میکنم. روی پایه یک پایه کوتاه، در فضا هم یک پایه کوتاه که روی هم شد 3 تا پایه کوتاه، 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 زنجیره میزنم. باز ببینید به این قسمت که رسیدم که یک پایه کوتاه داشت، پس روی پایه بلند چهارم یک پایه بلند میبافم، در فضا 3 پایه بلند رو تکرار میکنم. گفتیم اینجا یک کد بود دیگه، وقتی تک شد پایه کوتاه هامون پس 2 زنجیره زده میشه، در فضا 3 پایه بلند میبافم
2 و 3. روی اولین پایه هم یک پایه بلند. ببینید دوستان به این صورت. باز رسیدم اینجا باید افزایش پایه کوتاه بدم. پس 5 تا زنجیره میزنم، میام توی فضا کنار اون پایه کوتاه، یک پایه کوتاه روی پایه، یک پایه کوتاه در فضا، یک پایه کوتاه، 5 تا زنجیره میزنم روی پایه چهارم، یک پایه بلند میبافم در فضا، 3 پایه بلند بافت میزنم، 2 زنجیره روی زنجیره چهارم، یک پایه بلند 3 مرحله ای. ببینید دوستان به این صورت ما بافت رو به اتمام رسوندیم. 2 تا دسته کامل شده اینجا داریم و این شروع نیمه هامون هست. همونطور که گفتم این الان از رج 8 تکرار کردم، الان بعد رج 9 رو تکرار کنم. حالا این رج رو هم براتون میگیرم. 6 تا زنجیره میزنم شم هست، 3 پایه بلند اینجا میبافم، روی اولین پایه هم یک پایه بلند میبافم و 6 زنجیره 1 2 3 4 5 6. حالا میام اینجا باید پایه بلند ها کوتاه هامون رو افزایش بدیم. یک پایه کوتاه تو فضا روی پایه های کوتاه، در فضای بعدی هم یک کوتاه. به همین صورت ما 5 تا پایه کوتاه رو اینجا بافتیم و 6 زنجیره میزنیم. 2 3 4 5 6 روی پایه بلند آخر. ببینید وقتی که این موتیف، اینم یک کد دیگه بهتون بگم، این قسمت که اینجا کامل شده این زنجیره ها هست، این دوتا رو که اینجا داریم ما میایم روی پایه بلند چهارم یک پایه بلند میبافیم و وسط این 3 پایه بلند بافته میشه تا کامل اون جمع بشه موتیف گل قبلش. یک پایه بلند توی فضا، 3 پایه بلند میبافم، 6 زنجیره میزنم. 2 3 4 5 6. باز میرسم به پایه کوتاه. دیگه تکرار هست دوستان. توی فضا یک پایه کوتاه روی 3 پایه هر کدوم یک کوتاه، فضای بعد هم یک کوتاه، 6 زنجیره و به همین صورت. خب به همین صورت تکرار میکنم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7 8 تا دارم. توی رج برگشت وقتی به 8 تایی رسیدیم گفتیم چی؟ باید 9 تا زنجیره زده باشیم. به همین صورت این الگو رو طبق چیزی که گفته شد هی تکرار میکنید تا به اون اندازه‌ای که دوست دارید. حالا اگه دوست دارید باندانا باشه، مینی اسکارف، شال رودوشی بزرگ، اگه بخواید هر اندازه‌ای که دوست داشته باشید اون رو میبافید طبق همین الگو و بعد برمیگردیم برای بافت حاشیه و بند کار. خب دوستان من اینجا کار رو به اون اندازه‌ای که میخواستم بافتم. ببینید این سایز، حالا یه باندانای کوچیکی، البته برای بزرگسال هم اندازه هست. به نظر من این سایز برای بزرگسال هم برای باندانا کافی هست. ببینید تعداد گل‌هایی رو که دارم کاملش رو میشمارم. 1 2 3 4 5 تا تو ردیف که یه دونم این مرکز روی هم 6 تا. این قسمت توی عرض کار رو هم بگم کاملش رو میگم، این که نیمه هست هیچی. 1 2 3 4 5 6 تا کامل دارم. خب به این صورت رج پایانی کار که قرار هست در ادامه حاشیه بافت رو داشته باشیم، رجی باشه که دوستان ببینید به این صورت بافته شده باشه، این گل کامل باشه. اینجا رو ببینید 2 4 6 8 تا. اون رجی که 8 تا ستون زنجیره‌ای رو داریم بافتید کامل شده، دیگه میایم برای بافت حاشیه کارمون. خب دوستان یه نکته ای رو هم بهتون اینجا بگم. قبل از اینکه بافت حاشیه رو شروع کنید کارتون رو حتما یه اتو بزنید، اتوی سبک بهش بدید با بخار فرمون تا کارتون لخت بشه، سبک بشه و خیلی زیبایی بهتری به خودش بگیره. من اون کارو کردم. خب این کار اصلی من الان هست. وقتی که بافت رو کامل کردم اومدم بهش یه اتو دادم، اتو بخار دادم و حالا میام برای حاشیه بافت توی این قسمت گوشه کار هستیم. اینجا
میام یک زنجیره میزنم توی همین فضا، یک پایه بست میزنم، 2 زنجیره همونجا، یک پایه بلند میبافم، 3 زنجیره میزنم. این 2 تا نخ این پایین رو میگیرم تبدیل میکنم به پایه پیکوت با یک پایه بست. حالا همون فضا یک پایه بلند میبافم، ادامه میدم، میام فضای بعدی، یک پایه بست میزنم، 2 زنجیره همونجا، یک پایه بلند، 3 زنجیره تبدیلش به یک پایه پیکوت، همون فضا یک پایه بلند. این الگو رو توی هر کدوم از فضاها ادامه میدیم. فضای بعدی یک پایه بست، 2 زنجیره همونجا، یک پایه بلند، 3 زنجیره تبدیلش به پایه پیکوت با یک بست، توی هم فضا یک پایه بلند، فضای بعد یک پایه بست و به همین صورت ببینید این حاشیه کارمون هست. به این صورت این رو ادامه میدیم تا به گوشه بافتمون برسیم. خب من این قسمت رو، این الگو رو ادامه دادم تا رسیدم به پایین کارمون، این گوشه 3 گوش پایین کار. حالا اینجا میام توی فضای زنجیره بعد یک پایه بست میزنم، اینجا میام 40 تا 45 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 4 5 6 7. به این صورت 40 تا 45 زنجیره میزنیم. خب به این صورت بعد از اینکه زنجیره ها رو زدیم، من الان 40 تا زنجیره زدم، این قسمت مرکز گوشه است دیگه، به این کار ندارم. میام توی فضای بعدی یک پایه بست میزنم، اون الگوی قبل رو تکرار میکنم، 2 زنجیره، یک پایه بلند، 3 زنجیره تبدیلش به پایه پیکوت، همونجا یک پایه بلند، فضای بعد یک پایه بست، 2 زنجیره همونجا، یک پایه بلند، 3 زنجیره تبدیلش میکنیم به یک پایه پیکوت، همونجا یک پایه بلند. خب این الگو رو دوستان، این الگوی قبل هست، تکرارش میکنیم تا به آخر کارمون برسیم. و اینجا حالا میایم برای اینکه یه خورده حالت از اون حالت سادگی بخواد کارمون در بیاد، به این صورت من یک مهره‌ای که بزرگ هست و قلاب قشنگ درونش میره وارد میکنم، این زنجیره رو میکشم میارم بیرون. خب به این صورت اینجا رو مساوی میکنم، میام اینجا رو یه گره میدم بهش، به این صورت و این رو میارم روی این گره اینجا، یه آویزی میشه که انتهای کارمون هست. حالا اگه دوست داشتید شکل دیگه ای هم باشه دیگه اونو خودتون به این صورت. خب و بعد در ادامه این گره رو قشنگ محکم‌تر میتونید یه گره دیگه هم بزنید، محکم باشه که این مهره از درونش در نیاد بیرون. باز میام ادامه میدم، فضای بعد 2 زنجیره، یک پایه بلند، 3 زنجیره و تبدیلش به پایه پیکوت، همونجا یک پایه بلند. خب این الگو رو ادامه میدیم، بعد میایم قسمت آخر بافتمون رو هم با هم انجامش میدیم. خب دوستان من کار رو تا بالای کار، این فضایی که این بالا داشتیم درست مثل چیزی که ابتدای رج شروع به بافت کرده بودیم از بافت حاشیه، به همون صورت من بافت زدم. حالا اینجا میخوایم یه بند براش ببافیم که توی هم این قسمت هم قسمت طرف دیگه کار باید تکرار بشه. میایم اینجا همین فضا ابتدا یک پایه بست میزنم و 45 زنجیره اینجا میبافم، 1 2 صورت من 45 تا، حالا بستگی داره، مثلا میتونید 50 تا هم بزنید، من فکر کنم 45 تا کافی باشه. بعد میام یک زنجیره رو رها میکنم، از زنجیره بعدی میام روی هر زنجیره یک پایه بست میزنم، یک پایه بست روی هر زنجیره. میخوام این
بندی رو که داریم درست میکنیم یه خورده ضخامت داشته باشه و ایستایی بهتری بهش بده. خب پس به این صورت ما روی این 45 زنجیره‌ای که داریم هر کدوم یک پایه بست میبافیم. خب به این صورت ببینید من روی این زنجیره ها هر کدوم یک پایه بست زدم. به آخر که رسیدم دوباره میام توی همین فضا یک پایه کوتاه میبافم و روی 5 تا پایه‌ای که دارم هر کدوم یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 پایه، عذر میخوام، 4 پایه کوتاه بافتم. در فضای 6 زنجیره‌ای هم 6 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5، حالا 5 یا 6 پایه کوتاه. روی پایه کوتاه ها هم 5 پایه کوتاه، 1 2 3 4 و 5. ببینید به این صورت و این رو ادامه میدم. در فضای 6 زنجیره 6 پایه کوتاه، روی پایه بلندها 4 پایه کوتاه. همین ترتیب این الگو ادامه پیدا میکنه. 1 2 3 4 5 6. روی پایه ها هر کدوم یک پایه کوتاه، در فضا 6 پایه کوتاه. ببینید به این صورت اون رو تا پایان رج تکرارش میکنم. خب دوستان من تا آخر رج اون رو بافتم و اومدم توی فضای ابتدایی کوتاه بافتم و 45 زنجیره زدم. روی هر زنجیره یک پایه بست. در آخر رج توی همون فضا یک پایه بست میزنم و میام روی اولین پایه کوتاهی که بافته بودیم هم یک پایه بست، یک زنجیره نخ رو کاتش میکنم، نخ رو میبرم پشت باف پنهون میکنم. حالا میتونیم این قسمت بالای باف و این قسمت حاشیه بافت رو هم که کاملش کردیم بیایم یه اتو بخار بهش بدیم تا سبکتر وایسه. خب عزیزان این هم از پایان آموزش این باندانه فوق‌العاده زیبامون. امیدوارم که از این آموزش لذت کافی رو برده باشید و براتون مفید بوده باشه. مرسی که تا این لحظه با من همراه بودید و امیدوارم شما رو همچنان در ویدیوهای بعدی هم ببینم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. تا یه آموزش دیگه، خدا نگهدارتون.